سلام، خیلی خوش اومدید به یه ویدیو آموزشی دیگه. تو این قسمت ما میریم از سایت میکسامو یک کاراکتر رو به همراه پوز و انیمیشنش دانلود میکنیم. بعد توی بلندر میخوایم که یک آبجکتی مثلا مثل ماشین رو هول بده متناسب با حرکت انیمیشنی که داره. بریم که با هم دیگه بررسی کنیم. بچه توی سایت میکسامو یادتون باشه که باید ثبت نام کنید، ایمیل و پسوردتون رو وارد میکنید که بتونید به مدل‌های سه‌بعدی مختلف و همینطور پوزهای آماده، انیمیشن های آمادهش دسترسی پیدا کنید. میتونید از همین قسمت سرچ، مثلا من نینجا رو سرچ کردم و همین رو یوز دیس رو میذارم. ببین از قسمت انیمیشن که کتابخانه از حرکات مختلف هست، اینجا من اومدم پوش رو سرچ کردم، پوزهای مرتبط با هول دادن رو برای من میاره. خب ببین یکی این پوشینگ رو میخوام، مثلا من روی همین کلیک میکنم. ببین روی کاراکتر سه‌بعدی که شما انتخاب کردید بلافاصله لود میشه و از اینجا گزینه دانلود رو که بزنید با همین فرمات FBX و ویت اسکین بقیه‌اش هم اوکی. ببین 30 فریم هم هست. خب روی دانلود میزنید که دانلود بشه. یکی پوشینگه، یکی پوش استاپه، یکی هم پوش استارت. همین سه تا. همین رو که کانال تلگرام میذارم، لینکش میذارم تو قسمت دیسکریپشن، از اونجا میتونید دانلود کنید این مدل به همراه ریگش رو. خب اینجا فایل های مربوط به دانلود همه که یکی کاراکتره که مربوط میشه به خود نینجا و سه تا حالت انیمیشنش که من از همین پوش استارت شروع میکنم، درگ اند دراپ میکنم، ایمپورت اف ایکس رو اینجا میزنم. همونطور که مشاهده میکنید بذار روی متریالش هم برم براتون لود بشه. اینجا استارت هول دادنش آغاز میشه تا مثلا فریم 144. خب بقیه‌اش هم باید بیاریم. خب من از قسمت انیمیشن میرم و دوبشیت رو به اکشن ادیتور تغییر میدم. اینجا نام استارت رو مینویسم اینتر اکشن و پوش داون اکشن که برای من سیو بشه. ببین اینجا من دیگه آماده دارم. بقیه حرکت ها مثل پوشینگ که دومیش هست اینو ایمپورت میکنم، این رو مینویسم پوشینگ اینتر و پوش داون اکشن و حالت آخر یعنی انیمیشن آخر که هول دادن تموم میشه میزنم استاپ. این هم پوش داون. اینو نمیخوام، اینم نمیخوام، این دوتا مدل سه‌بعدی رو نمیخوام، همین اولیه که من آوردم کافیه. بعد از این قسمت میرم روی نان لینیر انیمیشن که بشه که نوار تایملاین این ریگ و استخوان بندی که دارم اینجا میبینم رو میاره. این قسمت شبیه به پریمیره. ببین از قسمت اد اکشن اون پوز حرکتایی که الان سیو کردم رو دارم میبینم. مثلا پوشینگ رو میارم در ادامش، این رو جدا میتونم بندازم اینجا. ببین این استارت که شروع میشه تا یه جای تموم میشه، بعدش دیگه پوشینگ رو داریم ادامشه که در آخر هم استاپ رو داریم. اینا رو باید بیایم و مرتب کنار هم قرار بدیم و یه سری اصلاحات هم روش انجام بدیم. ببین این تا از فریم یک آغاز بشه تا 143. ببین اینجا هم زده تا 143 تموم میشه. من وارد نمای رایت میشم و اینجا کیبورد رو هم براتون فعال کنم. از این قسمت که من روی استخوان میزنم ویوپورت دیسپلی و اینفرات رو میزنم که استخونا دیده بشه. ببین تا 143 میره، بعد روی دومیه برمیگرد از همون تیردی کرسر شروع میشه. من باید این رو موقعیتش رو با این میزون کنم. روی 143 که اینجا قرار داره روی حالت پوز، من این کمرش رو به عنوان نشون باید انتخاب کنم. برای اینکه به عنوان نشون انتخاب کنم میام و با استفاده از این ابزار لاین یک خطی رو ترسیم میکنم صاف تا پایین که به عنوان یادآوری برای من بمونه و بعد برای اینجا میام روی نوار تایملاین. ببین دقت کن من اینجا تب رو نمیزنم، اینجا میام تب رو میزنم که به رنگ سبز در بیاد. بعد از این حالت میرم روی گراف ادیتور که این رو برای من نمایش بده. از این قسمت همه رو به همش نیاز ندارم، میام این چشمه رو آف میکنم، فقط محور زد رو از اینجا میتونم ببینم. خب نامپد یا همون کلید هوم رو از روی کیبورد میزنم که اینجوری به من نمایش بده. بعد جی وای توی محور وای این رو میکشم جلو. ببین تا جایی که قرار داشت. حالا میرم دوباره توی همون قسمت انیمیشن تب رو میذارم که
برگرده به حالت اول. الان میبینیم که ادامهش اوکی شده. بعد برای اینکه یه خورده باز روونتر بشه، من اینو میذارم توی لایه بالا. میگم این یه قسمتش مثل پریمیر، این بلند این مثل همون فید این و فید اوته. خب اینو من روی عدد 10 میذارم. ببین اینجوری میشه. این یه حالت نرمی رو بهش ارائه میده. خب این از ادامهش. بعد این رو دیگه پاک میکنم. خب روی این من کلیک میکنم و اد اکشن استاپ رو ما اینجا میاریم. خب بندازمش اینجا. من اند رو به 350 که تایملاینمون بیشتر بشه. این هم که روی این بزنم میزنه از 137 شروع شده تا 217. اینجا دیگه آخرشه. خب پس اینجا دوباره من یک خطی رو به عنوان نشون ترسیم میکنم که بدونم کجاست و برای این یکی تب رو میزنم از گرف ادیتور محور زد جی وای. این هم میکشم بیاد جلو تا اینجا. از حالت تب خارج میشم و این هم میندازم بالا. این قسمت رو به بلندین 10. این هم تا اینجا. خب اینم دیگه نمیخوایم. به همین سادگی ما اون سه تا پوز انیمیشن رو کنار هم قرار دادیم و ویرایشش کردیم. این میره تا استارت پوشینگ و استاپش. خب اما این قسمت من کیبورد رو براتون فعال کنم. اینجا من میخوام یه چیزی رو هول بده. یه وسیله نقلیه همین رو وارد کنیم. بعد make editable for animation رو هم براش فعال میکنم برای اینکه ماشین مثلا حرکت میکنه چرخش رو هم حرکت داشته باشه. خب کرکتر رو بذار از فریم از کجا میاد که بگیره. فکر میکنم فریم 24. آره دستشو میاره. خوبه به نظر که همینجا اوکیه. خب برای اینکه پرنت بشه من وارد پوز مود میشم روی همین قسمت. میبینی چرخش هم حرکت داره. از قسمت کانستراینت ها البته بچه چون مربوط به پوزه ما الان روی پوزیم، مربوط میشه به انیمیشن استخوان گذاری. ما از این قسمت استفاده نمیکنیم، از اون قسمتی استفاده میکنیم که مربوط به استخونه یعنی بون. روی این قسمت پس میریم همون آپشن رو اینجا هم داره. خب من گزینه چالد آف رو انتخاب میکنم و میام که آرمیچر مربوط به کاراکتر همین نینجا رو به عنوان تارگت براش در نظر میگیرم و بونش رو مثلا هند رو سرچ میکنم، مثلا رایت هند برای همین کاراکتر. بعد توی محوری که مد نظرم هست یعنی محور وای، برای درست شدن پوزیشنش من ست اینورس رو میذارم. حالا اگه پلی کنم ببین متناسب با حرکتی که نینجا داره، ببین چرخش هم داره حرکت میکنه. خب این میره به سمت جلو. اما خب یه سری تنظیمات هم باید جلوتر انجام بدیم. ببین اولش مثلا اینجوری شروع میشه، اینا رو باید بیایم و اوکی کنیم. خب از 24 ما گفتیم شروع میشه تا جایی که قرار تموم بشه. بذاریم تا فریم مثلا 265. ببین اولش که اینجوری میشه من میتونم مثلا از همین فریم 24 که شروع میشه اینو صفر کنم، بعد 25 که میره اینو دوباره زیاد کنم. ببین اینجوری میتونیم اصلاحش کنیم. خب این میاد تا اینجا هولش میده، بعد تا 265 که قرار داره توی حالت آبجکت مود من میرم روی انیمیشن و بیک انیمیشن. اینو از 24 تا 200 چند بود 65. خب اینا رو آن میکنم و لوکیشن و آبجکت رو میخوام. خب میذارم که بیک کنه، اینم برای ما بگیره. خب اینجا دوباره این رو باید تکرار کنم، این تا اینجا، بعد آخرش هم باید درست بشه. بچه برنامه کرش زد اومدیم بیرون. من دوباره اومدم
البته تا یه جایش سیو شده بود. دوباره من ماشینه رو براش اوکی کردم. خب ادامه کار، ببین اولش درست شد، جلوتر که میره یه همچین اتفاقی میفته. خب کیبورد رو هم مجدد فعال کنیم. ببین برای اینجا چون یه حرکتی هم داریم، دوباره میتونیم از همین خط استفاده کنیم و برای ماشین من لوکیشن روتیشن رو میدم و همزمان این که میاد جلوتر این رو هم براش آف میکنم که توی فریم 267 من اینو بگیرم و بکشم جلو. کال لوکیشن و روتیشن که اینجوری حرکت کرد و اینو کشید عقب، دیگه ماشین هم حرکت نکنه. خب این هم میشه نتیجه کارش.